سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع خودخوشی رو سپری کرده باشین و هیچ لک زبانان عزیز لرستان همین برساقه که سلامت باشید مادر جان، خدا بهتون سلامتی بده. اینی که دارید میبافید اسمش چیه؟ و قرار داده شده بود. در حقیقت این بشکه و اون اجاق همون آب گرم کن یا بری سردار سر خواهی هموار گروخا بری سردار سر خواهی هموار گروخا ای باب یاسین رشیر رات نار کردتی ای باب یاسین رشیر رات نار کردتی Se honra de Gamerati. Se honra de Gamerati. Sayar sayari deri modelawari. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع خودخوشی رو سپری کرده باشین و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. خب متاسفانه با خبر شدم در یکی از روستاهای اطراف منطقه سردشت درگیری بسیار بزرگی بین دو طایفه عشایری رخ داده که متاسفانه بر سر یک زمین کشاورزی بوده. یک طایفه مدعی بودن که قبلا اون زمین رو پدر بزرگشون خریداری کردن و طرف مقابل نیز این ادعا رو رد می‌کردن و وقتی داشتن با هم دیگه حرف می‌زدن متاسفانه کار به درجه فیزیکی رسید. بعد از اینکه مدتی با سنگ و گرز با هم درگیر شده بودن، چند نفر متاسفانه تفنگ برداشتن و به هم دیگه شلیک کردن. نیروی انتظامی پلیس که مقر اونها پاسگاه سردشت هستش فوری به اون محل اعزام میشن و برای اینکه این درگیری ها رو خاتمه بدن تا کسی در این درگیری ها کشته نشه یا زخمی نشه به اونجا میرن.
در این بین متاسفانه یک افسر پلیس مورد اصابت یک گلوله قرار میگیره و تا رسیدن به بیمارستان جان خودش رو از دست میده. این افسر پلیس متاسفانه یک فرد غیر بومی بوده و اهل منطقه سردرش هم نبود. 2 دختر بسیار کوچک داره و این واقعا من رو بیشتر ناراحت میکنه، چه اون دخترها چشم انتظار پدرشون هستن ولی اون پدر هرگز به خونشون بر نمیگرده. زمین کشاورزی که حالا سر اون درگیر شدن یک زمین کشاورزی هست که به صورت دیمی حالا کشاورزی میکنن داخلش و اگر بخوایم اون زمین رو قیمت گذاری کنیم کمتر از $1000 قیمت میگیره. حالا صحنه هایی که قبلا هم مشاهده کردیم صحنه هایی از تشییع جنازه این افسر پلیس هستش. کاش این فرهنگ بین اشایر برداشته بشه. قبلا درگیری های وجود داشت ولی درگیری با اسلحه به تازگی مد شده، حدود چند سالی هستش و اکثر کسانی هم که با تفنگ تیراندازی میکنن اکثرا جوان هستن و در تیراندازی مهارت کافی رو ندارن و به جاهای حیاتی یک فرد شلیک میکنن. امیدوارم که خانواده اون مرحوم بتونن با این مصیبت و غم زیاد کنار بیان. حالا بذارید من به سوالاتتون پاسخ بدم. دختران عشایر هم دانشگاه میرن؟ آیا دختران عشایری هستن که معلم یا پزشک شون؟ بله، چندین دختر عشایر من میشناسم که رشته معلمی هستن، درس میخونن و چند نفری از اونها هم در مدارس مشغول به تدریس هستن و اینکه آیا اونها هم پزشک میشن یا نه، بله اونها هم پزشک میشن و اگر امکانات کافی در اختیار دانش آموزان اشایر باشن به جرئت میتونم بگم بیشتر اونها توی تحصیل واقعا پیشرفت میکنن و موفق میشن. در رشتوکوهای زاگرس مکانی بسیار زیبا به نام غار یخی وجود دارد. اگر درست است لطفاً یک ویدیو از آن برای ما بسازید. بله، غار یخی در همین استان سالمال بختیاری، یعنی اون استانی که من در داخلی زندگی میکنم وجود داره و حتما به همین زودی ها به اونجا دیدن میکنم و از اونجا یک ویدیو برای شما میسازم. سوال من این است: وقتی فیلمبرداری فیلم ها را متوقف میکنند بالاخره چه کسی میتواند خانه هایی را که در حین فیلمبرداری میسازد نگه دارد؟ خب اکثرا برای خونه ها نگهبان استخدام میکنن،
مثل یک کانال بسیار بزرگ، حالا نمیخوام اسم اونها ببرم و حتما میدونید کانالی چه ساخت و ساز رو انجام میدم. وقتی فیلمبرداری رو متوقف میکنن برای اینکه از اموال خودشون نگهداری کنن، یک نگهبان استخدام کردن و مایانه به اون نگهبان مقداری پولی پرداخت میکنن. سلام امران، چرا لردگان سردش را به عنوان محل زندگی خود انتخاب میکنید؟ چرا به شهرهای مرکزی دیگر مثلا تهران یا حداقل شیراز نمیروید؟ خب چندین دلیل داره. یکی این که من در همین شهرستان به دنیا اومدم و ترک کردن اینجا واقعا واسه من سخت هستش. دومین دلیل این هستش که خودتون میدونید من معلم هستم و محل خدمت من عشایر تارمال بختیاری هست و نمیتونم به محل دیگه‌ای اعزام بشم و اونجا تدریس کنم. میشه بگید چیه؟ رسیدگی به خانواده مردی که بر اثر سکته جان باخت و با ماشینش تصادف کرد. او یک همسر و 5 فرزند داشت. ولی متاسفانه اسم اون شخص نوربخش بود که هنگام رانندگی دچار سکته میشه و توانایی این رو نداشت که ماشین رو کنترل کنه و تصادف میکنه و متاسفانه جان خودش رو از دست میده و این که 5 کودک کوچک داره. درآمد یک پزشک در ایران چقدر هست؟ خب درآمد پزشک‌ها در ایران از حقوق بسیار بالایی برخوردار هستند و اینکه پزشک‌های عمومی در حال حاضر چیزی بین 60 میلیون الی 80 میلیون درآمد دارن و اینکه دختری که زیرنویس من رو هم انجام میده بیشتر اطلاع داره و ازش خواهش میکنم اطلاعات دقیق‌تری به بینندگان بده. میخواهم بدانم که آیا قوم‌های اشاری با قوانین مشابه سایر نقاط کشور اداره میشوند یا قوانین متفاوتی دارند؟ خب قانون جمهوری اسلامی ایران برای همه کسانی که در ایران زندگی میکنن یکسان هستش و در هیچ گزایی ایران این قانون برای شهروندان تفاوتی وجود نداره و متفاوت نیست. در یکی از ویدیوهایتان به سوالی در مورد برادران سجاد، صالح و حمید پاسخ دادید و گفتید که آنها سمی هستند و نمیخواهید با آنها کاری داشته باشید. خب فقط یک جمله میتونم بهتون بگم، بله اونا واقعا سمی هستن. شاید داره دیگران سمی نباشن ولی واقعا واسه من سمی هستن و واقعا دوست ندارم با اونها در ارتباط باشم، هرچند که فامیلی بسیار نزدیکی هم با هم دیگه داریم. چرا خانه جدید خود را به ما نشان نمی دهید که در آن نقل مکان کردید؟ خب من باید از صاحبخونه اجازه بگیرم تا این چه خونه رو به شما دوستان عزیز نشون بدم، چون وسایل خودشون هنوز اینجا هستن و اگر این اجازه رو به من دادن حتما اینجا رو بهتون نشون میدم. امران نمیشه صورت خواهرت را ببوسی؟ خب راستیاتش من خجالت میکشم و هم خواهرم که جلوی دوربین همدیگه رو در آغوش بگیریم یا اینکه صورت خواهرم رو ببوسم و اگر قصد ازدواج دارید باید همه ما رو دعوت کنید.
خب بذار من یه چیزی بهتون بگم. فعلا چه تصمیمی واسه ازدواج مجدد ندارم و بخوام گفتن چند روزی باید فکر کنم تا بتونم یک تصمیم بسیار خوبی بگیرم. در ایران آیا زنان نمیتوانند در بازار یا فروشگاه ها تجارت کنند؟ خب این سال من چندین بار جواب دادم اونها میتونن در بازار فروشگاه ها تجارت کنند و این چه زنهایی هم وجود دارند در ایران چه نماینده مجلس هستند و نماینده شهرشون. یک دوست عزیزی گفته من به خاطر تو با پسری از بغداد چه در آلمان زندگی میکنم دوست شدم و ازم خواسته بهش داخل ویدیو سلام کنم. من دقیقا نمیدونم اسمش چیه، فکر کنم سیلوانیا هستش، از کشور برزیله احتمال زیاد. خب سلام سیلوانیا، امیدوارم که حالت خوب باشه. امرون ازدواج آن تیراندازی‌های قبیله‌ای رخ داد درست است یا دروغ؟ برخی از مردان مجبور به فرار به کوه‌ها شدند. آیا این راست است یا دروغ؟ ولی متاسفانه موقع درگیری‌ها وقتی تیراندازی میکنند و نیروی انتظامی و پلیس وارد عمل میشه، اکثر این افراد به سمت کوه فرار میکنن تا از دستگیر شدن نجات پیدا کنن. آیا این درست است که در قانون شما آمده است که زن مطلقه بدون رضایت شوهر سابقش نمیتواند دوباره ازدواج کند؟ خیر، همچین قانونی در کشور من وجود نداره و این که فکر کنم بعد از جدایی یک زن و شوهر، زن به خاطر احتمال بادار شدن تا 3 ماه نمیتونه ازدواج مجدد انجام بده و بعد از 3 ماه میتونه با هر فردی که دوست داره ازدواج کنه. در مورد پینوکیو گفتین که منظورش اینه که شما دروغگو هستین. خب من منظور اون شخص رو فهمیدم و در جواب این شخص فقط خندیدم و گفتم شاید خندیدن بهترین جواب این بیننده باشه. چرا از اول از ازدواج امتناع میکنید؟ چون ازدواج واقعا یک مسئله بسیار مهم در زندگی هستش و از اونجایی که هم میدونیم من یک بار ازدواج رو موفق داشتم میترسم. من برزیلی هستم و میخواستم بدونم وقتی زن جدا میشه مهریه بهش تعلق میگیره؟ بله، مهریه بهش تعلق میگیره و این که اگر اموالش به دست آورده، شوهر به دست آورده و مالکیت اونها هم به نام اون شوهر باشه، اگر زن اثبات کنه در هنگام به دست آوردن اونها به شوهرش کمک کرده باشه، میتونه از اون اموال هم سهم ببره. آیا این آهنگ‌های انگلیسی رو دوست دارید؟ بله، حالا من چند تا آهنگ انگلیسی گوش میدم، هرچند که بیشتر اونها رو متوجه نمیشم ولی خب از ریتم اونها خوشم میاد. آیا دولت برای فقرا خانه‌های اجاره‌ای نمی‌سازد؟ نه. بیشتر مسئولین کشور بیشتر به فکر جیب خودشون هستن تا به فکر رفاه و آسایش فقرا. این نوع چه میوه‌ای هست؟ شبیه چند و تنبل است. نه، این در اصل ما بهش میگیم طالبی، یک نوع
خربزه هستش. نمیدونم حالا عمران ملیتت چیه؟ خب من ایرانی هستم و دینم هم اسلام و مسلمون هستم. چرا زیرنویس فارسی دیگه نداری؟ متاسفانه آپدیت جدیدی که یوتیوب برای کانال من ایجاد کرده دسترسی به زیرنویس فارسی رو ندارم و زیرنویس فارسی به صورت خودکار نمایش داده میشه، ولی سعی میکنم که این مشکل رو به زودی حل کنم. آیا در کشور شما سیاه‌پوستان وجود دارند؟ بله، سیاه‌پوستانی در ایران وجود دارند که اکثرا در استان خوزستان، استان بوشهر، استان بندرعباس و استان‌های جنوبی هستند. سلام دوست من از سرزمینی به این دو بی‌نظیر. میشه اسم من رو به اسپانیایی بگی؟ فکر کنم همین نام من را به فارسی ترجمه کرده باشی. بگو سوزان. سلام سوزان از اسپانیا. امیدوارم حالت دلت خوش باشه و همیشه خندون باشی، در کارهات موفق باشی. میخواهم بدونم آیا دولت میگوید که زنان باید حداقل 7 فرزند داشته باشند؟ نه، دولت کسی رو مجبور به آوردن فرزند نکرده و نمی کند. آیا دولت به ازای هر فرزند کمک هزینه کودک پرداخت می کند؟ بله، مقدار کمی با عنوان اسم یارانه پرداخت میکنه، ولی خب این مقدار در مقابل هزینه کودک و بچه ها با نرخ تورم امروزی واقعا ناچیز هستش و اصلا کمکی به والدین نمیکنه. به این سوال جواب بدید. اگر فردی کار نمی کند اما پول زیادی خرج می کند و این در حالی که زندگی در ایران آسان نیست و به یک شهر کوچک به ویژه سخت است، آیا این بحث فروش مواد مخدر نیست؟ اگر کانالی رو مشاهده کردین که حالا در اون هیچ کدومشون مشغول به کار نیستن و درآمدی مستقلی ندارن، بدونین که درآمد یوتیوب واقعا بسیار بالاست و از طریق یوتیوب درآمد بسیار زیادی داره. سیستم مدرسه الکترونیکی را توضیح دهید که از چه سنی شروع می شود؟ خب از سن 6 سالگی شروع میشه و مقطع ابتدایی 6 کلاس داره و کل دانش آموزان باید 12 کلاس درس بخونن، یعنی 12 سال مشغول به تحصیل باشن تا از مدرسه فارغ التحصیل بشن و بعد از اون به دانشگاه میرن. زنان در چه مشاغلی میتوانند کار کنند؟ خب اکثرا زنها در همه مشاغلی که مردان میتونن کار کنند این امکان وجود دارن که مشغول به کار بشن، مگر شغلای بسیار سخت و خطرناک که مختص مردان هستش، مثل معدنکاری، آتش نشانی و اینجور چیزا. میخواهم بپرسم آیا سوالات من برای شما واضح است یا درک آنها دشوار است؟ نه، سوالاتی که شما دوست عزیز از من میپرسین واقعا واضح و روشن هست و من میتونم با خوبی اونها رو متوجه بشم. خب دوستان، ببخشید حالا
اگر با این ویدیو ناراحتتون کردم، ولی خب در ادامه ویدیو یکی از مناظر زیبای ایران رو بهتون نشون میدم. و اینکه اگر من این ویدیو رو واسه بازدید ضبط نکردم و حتما از اون از دلار و درآمدزایی کانال فیلم برداری میکنم تا مطمئن بشین. من فقط برای اطلاع رسانی و خبر دادن این ویدیو و دیدن مناظر زیبای ایران این ویدیو رو ضبط کردم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. پس از پیمودن یک مسیر زیبا در نهایت به روستای زیور رسیدم. روستایی زیبا و کم جمعیت که ساکنینش رو هموطنان عزیز لک زبانمون تشکیل داده بودن. در همون ابتدا یکی از اهالی مهربون روستا منو به خونش دعوت کرد تا من دغدغه اقامت در روستا رو نداشته باشم. روستای زیور در آغوش زیبای طبیعت از یک سو همسایه صخره‌های با شکوه مهراب کوه افسانه‌ای بود و از سوی دیگه در کنار جنگل‌های بلوط دلفان قرار داشت. اما طبیعت تنها جاذبه روستا نبود. خوشبختانه اصالت‌ها و ارزش‌های روستا مانند معماری، صنایع دستی، زبان، فرهنگ، آداب و رسوم مردم روستا و همچنین موسیقی به خوبی حفظ شده بود و همه این جاذبه‌ها در کنار هم ارزش روستا رو صد چندان کرده بود. اما شوربختانه با وجود تعداد بسیار زیادی از پتانسیل‌ها و جاذبه‌های گردشگری، مردم روستا از وضعیت اقتصادی خوبی برخوردار نبودند. البته مردم روستای زیور در این مورد تنها نبودند، چرا که مردمان بسیاری از روستاهای بی‌نظیر و زیبایی که در سراسر ایران جان با معماری اصیل در دل طبیعتی بکر و زیبا قرار گرفتن هم با مشکل بیکاری، تخریب فرهنگ، تخریب محیط زیست و تخریب معماری مواجهند. در صورتی که اگر نگاهی مسئولانه، دلسوز و حرفه‌ای در بین مردم و مسئولین باشه، میشه با وجود این پتانسیل‌ها با رویکرد توسعه پایدار و حفظ جاذبه‌ها ریشه بیکاری رو در این مناطق از بین برد. زمانی که من به روستا رسیدم، همه جا پر بود از شور زندگی زیبای روستایی. پسر بچه ها در دنیای پرهیجان و پرتحرکشون مشغول بازی دالپلون بودن. بازی محلی جذابی که هموطنان لک در استان لرستان علاقه زیادی به اون دارن و از پیشینه تاریخی و فرهنگی کهنی برخورداره. دال در زبان لری به معنای سنگ ایستاده است و پل در زبان لکی به معنای سنگیه که پرتاب میشه. یکی از نکات جالب در دالپلان قدرت نمایی افراد در پرتاب و نشونه گذاری سنگ و همچنین قدرت نمایی بازیکنان در دقت و تمرکزه. اما به نظر من مهمترین ویژگی این بازی گروهی بودنشه. برای همه روستاییان بازی بچه‌هاشون در طبیعت و کوچه‌های روستا به دور از حضور پدر و مادر یک اتفاق عادی به حساب میاد. اما در شهرهای بزرگ به دلایل مختلف بچه‌ها کمتر با هم در ارتباط هستند. افزون بر این، بچه‌های شهر حتی فرصت چندانی برای ارتباط با طبیعت ندارن. همین بازی‌ها و ارتباط بچه‌ها با هم و طبیعت یکی از امتیازات بسیار با ارزشیه که بیشتر بچه‌های شهر از اون بی بهره‌اند. اما این اتفاق قشنگ تنها مختص به بچه‌های روستا نیست. کمی پایین‌تر برخی از زنان روستا در کنار هم در حال انجام کار بزرگ و مهمی بودند. کاری که بخش زیبایی از هویت ملی کشورمون به حساب میاد و اون هنر ریسندگی و بافندگیه. خسته نباشید. اسمتون چیه؟ سکینه حسینی. سکینه خانم. اسم مادرها؟
گل خانم امرتاج. گل خانم و امرتاج. امرتاج. انبرتاج. آره. خانم محمدی سلامت باشید مادر جان. خدا بهتون سلامتی بده. اینی که دارید میبافید اسمش چیه؟ اینی که میبافید اسمش چیه؟ بهش میگیم داور. داور. آره. به زبان شیرین لکی بهش میگید داور. همون سیاه چادره درسته؟ آره سیاه چادره. سیاه چادره. برای سیاه چادراتون که توی ییلاق میرید آره. استفاده میکنید. و سکینه خانم این چی اسمش؟ اسمش چیته. چیت؟ آره. چیت معروف. این چیت معروف لکی عزیزان لرستانمون هستش که مردمان لک زبان عزیز که توی لرستان زندگی میکنن و عشایر هستن. البته توی این روستا، توی روستای زیور ما مردمانی رو داریم که هم یکجانشین هستن و کوچنشین هستن، یعنی همزمان توی زمستون توی خونه‌هایی که با سنگ ساختن زندگی میکنن، سنگ و چوب، و در نهایت در تابستون میرن توی جنگل ها به خاطر اینکه خنک‌تره زندگی میکنن و این چیزی که بافتن بخشی از سیاه‌چادریه که در ییلاق در حقیقت جزئی از خونه اونها هستش. و این چیتی هم که پشت سر من میبینید فقط مختص لک زبان‌های عزیزه که به این شکل نی‌ها رو بسیار زیبا میبافند با نخی که از پشم گوسفند ریسیده شده و رنگ طبیعی خورده و با این اشکال زیبا اون رو شکل میدن، زیباترش میکنن، نقش بهش میدن و در نهایت برای جدا کردن بخشی از سیاه چادر یا دورچینی سیاه چادرشون ازش استفاده میکنن. سکینه خانم چقدر طول کشید تا این رو؟ این فکر کنم 6 متره نه 6 7 متره. آره. چند وقت طول میکشه تا این تیکه تیکه ها رو میبافید؟ 10 روزی طول میکشه. 10 متره؟ آره. 10 متر رو توی 10 روز انجام میدید؟ آره. ماشاءالله خدا بهتون سلامتی بده. گل خانم شما چند سالتونه؟ چند سال؟ آره. 60 سالشونه گل خانم. شما چند سالتونه؟ نمیدونید؟ شما 60ید. آره. ایشون بزرگتر از شماست؟ پس احتمالاً حدود 70 سالشون باشه. سکینه خانم اینجا چند خانوار زندگی میکنن توی روستای زیور؟ تقریبا 13 14 خانوار. تقریبا 13 خانوار اینجا زندگی میکنن. و همه خانمای اینجا این کارو بلدن درسته؟ آره. همه این کارو انجام میدن. کارشونه این معروفن به این. باریکلا. سریعه. ماشاءالله. این سریع خدا حفظشون بکنه. سکینه خانم روسری شما با روسری گلبانو فرق میکنه. اسم این روسری چیه که ایشون زدن؟ گلونی. روسری گلونی معروفی که لک‌ها، لرها و کردها استفاده میکنن اینه. آره آره. این روسری گلونی بخشی از هویت ملی کشور عزیزمونه و خوشبختانه به ثبت ملی رسیده. زنهای کرد همینطور لک و لر از این روسری خیلی استفاده میکنن و بخشی از هویت ملی کشور عزیزمون هست. چقدر با دقت دارن این بخشی از سیاه چادر رو میبافن و بسیار محکمه و انقدر متراکمه که شاید باورتون نشه. این از موی بز بافته شده، یعنی اول نخ رو از موی بز میریسن و رنگ هم نشده، رنگ خود همون موی بز هستش و بعد اون نخ رو با اون نخ سیاه چادر رو تیکه تیکه میبافن و در کنار هم دیگه اینها رو به هم میدوزن و میشه یک سیاه چادر و انقدر متراکم و محکم جنسش که به هیچ عنوان به این راحتی این آسیب نمیبینه. وقتی که بارون روش میاد آب تو نفوذ نمیکنه و اتفاقا خیلی محکم‌تر میشه و آب از روش عبور میکنه. و جان آب که میاد از روش رد میشه. بانو میگن که آب که وقتی که بارون میاد از روش رد میشه و عبور میکنه و از چند هزار سال پیش مردمان کشور عزیزمون ایران، یعنی در حقیقت خانم ها اینها رو بافتن و باهاش در زیرش زندگی کردن و باهاش چادر ساختن و در زیر اون سیاه چادر زندگی کردن و بخشی از هویت ملی کشورمون بوده و بخشی از خونه‌های عشایر کشورمون بوده که توی طبیعت مجبور به کوچ بودن، به همین دلیل از سیاه چادر استفاده کردن و اون سیاه چادر از موی بز میبافن. نکته‌ای که خیلی جالبه و برای من خیلی با ارزشه اینه که هموطنانمون که تو این شرایط سخت دارن اینجا زندگی میکنن هنوز صنایع دستیشون حفظ کردن و این بخشی از هویت ملی کشورمونه، بافتن سیاه چادر و هنوز هم در طبیعت دارن به همون شکل قدیم زیر سیاه چادرها زندگی میکنن و این برای من خیلی با ارزشه.
علاوه بر اینکه توی زمستون توی این خونه ها زندگی میکنن که لیر نام داره و البته نمیدونم اینجا چی میگن، لرهای بختیاری که توی زاگرس زندگی میکنن به خونه هایی که به این شکل با سنگ میسازن بهش میگن لیر. سکینه خانم شما به این خونه ها چی میگید؟ به خونه هایی که با سنگ درست میکنید بهشون چی میگید؟ مال. مال بهشون میگید؟ شما به این خونه ها میگید مال، مال داره. اما بختیاری بهش میگن لیر. جالبه. این لیرها یا مالی که خود مردم لکه اینجا دارن میگن برای زمستون جاشونه، یعنی توی زمستون تو اینجا زندگی میکنن و مسائلش کاملا برگرفته شده از طبیعته. اما این سیاه چادرها برای گرمسیرشونه، برای مناطق گرمه و زیر سیاه چادر خب سایه است، هوا در جریانه و خنک‌تر نسبت به لیرها و البته توی منطقه جنگلی توی سیاه چادرها زندگی میکنن. خیلی زود شب فرا رسید و شب نشینی من در کنار میزبانانی از جنس طبیعتی سخاوتمند و مهربان آغاز شد. به به دست شما در نکنه، حسابی زحمت افتادید. دست شما در نکنه. ممنونم آقا سید گلی. چیه؟ اوه چقدر داغه. چیه این؟ برساق خیلی جا میپزن، ولی یکی از شیرینی‌ها و غذاهای مورد علاقه لک زبانان عزیز لرستان همین برساقه که قبلا خودم توی طبیعت مهراکو پختم، واقعا خوشمزه است. دستتون در نکنه، حسابی زحمت کشید. ممنونم ازتون. آقا سید تا که منو توی روستا دید سریع دست منو گرفت و آورد توی خونه و گفت مهمون منی. هوا طوفانی بود و من خیلی ممنونم، مرسی. و منم صلاح نبود، درست نبود که بخوام برم توی کوهستان چادر بزنم، خیلی هوا طوفانی بود و دعوتشون رو پذیرفتم و ایشون افتخار دادن و منو مهمون خودشون کردن و خیلی اصرار داشتن که من حتما باید برای شما یه بز بکشم و کباب درست بکنم. من هر کاری کردم قبول نکردن و فقط ایشون رو قسم دادم که این کارو نکنه و هیچ حیوانی رو نکشه و هر چیزی که قرار خودشون بخورن امشب ما هم همون رو بخوریم. ایشون گفت ما امشب نون پنیر می‌خوایم بخوریم. انقدر ساده زیست هستن مردم اینجا و انقدر ساده زندگی میکنن و غذا خوردنشون هم خیلی ساده است و خیلی کم معمولا از گوشت استفاده میکنن. قرار بود فقط نون پنیر بخورن ولی هر آنچه که داشتن برای من آوردن، به خاطر اینکه دلشون واقعا یک دریاست. دلشون مثل زاگرس، مثل طبیعت زاگرس بخشنده است و هر آنچه که داشتن آوردن. ببینید من اینجا چی دارم. این پنیر نیست، ماست هم نیست، این یه ماست چکیده مخصوصه که بهش میگن چی؟ شیراز. این اسم شیرازه. این روغن محلیه که از کره گوسفندی و از کره گاوی تهیه شده. بعد این برساقه. اینجا دوغ داریم، یه دوغ درجه‌ای که لکی خوشمزه و این پارس توش پر از شیر پرچرب گوسفندی داغی که برام آوردن. تازه 2 مدل هم نون داریم. این نون لواش یا همون تافتونی که خودشون میپزن و این چیه؟ گرده و اینم گرده است. من یادمه که توی دره مدو پیش محمد حسین خان بختیاری که بودم برای من گرده پختن، خیلی کلوفتر بود و اونو تریت میکردن توی روغن حیوانی میخوردن. شما می کار میکنید؟ ولی اینجا گردش نازکه ولی کن اینو روی ساج میپزن. اونجا سکینه بانو توی زیر زغال اونو پختش. دستتون در نکنه. سر در نکنه. و عزیزی که در کنارشون هستیم حسین آقا معلم این روستا هستش. حسین آقا جمعیت این روستا چند نفره؟ جمعیتشون تقریبا 130 نفری هست. 130 نفر جمعیت داره، یعنی 12-13 خانواده تقریبا. 13 خانواده تقریبا هر خونه 10 نفر جمعیت داره. چقدر زیاد ماشاءالله. دیگه. پس حدود 100 شرمنده من هم خودم 5 تا بچه دارم. ماشاءالله. خب پس اینجوری که کمتر میشه. بعضیا بیشترن، حالا من دیگه کم و بیش. مهمون آقا سید گل هستیم. آقا سید اسم کوچیکشون چی بود من یادم؟ آقا سید ایسا. اسم همسرتون چی؟ نجیب خانم نجفی. نجیب خانم و ایشون مادر معصومه خانم مادر همسر شما هستن. بسیار هم عالی. خیلی ممنونم. حسابی زحمت کشیدید. دستتون در نکنه واقعا. ما شرمنده شما. این چه حرفیه؟ خیلی یعنی من دوست داشتم که گوسفند واسه شما اصلا فکرشو نکنید. من اصلا اجازه نمیدادم. واقعا می‌خواستن این کارو بکنم. من قسمشون دادم دیگه هیچی نگفتم. ازتون ممنونم. مرسی. خیلی ممنونم. خیلی خانم دست شما در نکنه. ببینم چه مزه‌ای این. چه عطری داره. واقعا خوش طعمه.
و خوش عطر. اینو باید با روغن زرد بخوریم. آره من اینو بخورم نمیمیرم. نه خیر پر از انرژی و کالری این آخه. آره این غذا محلیه خوبه به به. طبیعیه فکر کنید روغن زرد با گرده چه شود. واقعا خوشمزه است. یعنی واقعا خوشمزه است. و خدا رو شکر که تونستم جلوی آقا سعید رو بگیرم که گوسفند نکشه. این غذا بی‌نظیره و واقعا یه غذای پادشاهیه به نظر من. آقا جواد جان. گیرستان با خانم من بگو اسم همسر کیه؟ خب اسم شما رو که من میدونم. اسم من میدونی نه با خانم بگو. از ایشون بپرسم. آره من خدیجه خانم. درسته؟ نجمه خانم چی ببخشید نجمه خانم. خانم نجمه نجمه خانم اسم شوهرتون چیه همسرتون؟ چرا نمیگن؟ میگی او یعنی آب. خجالتیه. خجالتی. بله. خجالتی میگی ای چرا اسم شوهرتون رو نمیگید؟ رسم تو روستای همین استان لرستان معمولا تو لک زبانا آها. به شوهرهاشون بیشتر اسم شوهرشون رو نمیارن، میگن چه جالب، یعنی آب. نه نمیدونم. او یعنی فقط یه جور صدا کردنه ها، یه چون اسمی روشون نمیشه خجالتی هم جالبه. میگن. میگی مثلا شوهرت هستش عیسی خان میگه اونی هسته، یعنی ایشون آقا عیسی نیستش. یعنی انقدر خجالتیه آره، که اسمش شوهرشون رو نمیاره. آره. حتی بین خودشون هم اسمشون رو نمیارن؟ نه نمیارن؟ خیلی کم. واقعا؟ واقعا اصلا این هیچ وقت خودتون تنها هم تو خونه هستید اسمتون رو نمیگه؟ همون خدمات قدیم و هم اینطوری بودن، الان این هم مثل قدیم آخه خجالتی هستن. خیلی جالبه، قدیما واقعا همینطور بود. هیچ کس رویه نمیشه بگو مثلا اسم همسر من کیه. فقط شما خوشتون میاد از این موضوع یا بدتون میاد؟ من چی بگم فعلا دوست دارم صدا کنی اسم ای جانم. آقا سید دوست داره که صداشون بکنن همسرشون نامشون رو، ولی نمیگن به خاطر اینکه خیلی کمران و ولی خجالتی هستن و الان هم اینقدر خجالتی هستن که روشون رو گرفتن از من. جالبه. خیلی جا قدیم اینجوری بوده. قدیم واقعا همین شکل بوده. اصلا اسمشون رو صدا نمی‌کردن. مثلا اگر هم اسم شوهرشون صدا می‌کردن حداقل فقط وقتی که تنها بودن با شوهرشون اسمشون صدا می‌کردن. ولی خانم آقا سعید دیگه واقعا من تا الان ندیدم هم چیزی که اصلا وقتی تنها هستن اسمشون صدا نمی‌کنن. البته این به خاطر نجابتشونه. البته که همه زن‌ها و دخترای کل کشور عزیزمون نجیب هستن، اما ایشون از خجالتشونه. قدیما هم اینطوری بوده. ما قدیما هم بزرگامون که بودن همینطوری گفتن او یا ای مثلا و این فرهنگ شده که جلوی کسی اسم شوهرشون نیاره. نه نگفتن، همین رسم قدیمه. بله همون رسم قدیمه میگن او ای. چه جالب. آره نمیگه مثلا اسم شوهر بگو همسر رو بگو فلان کس مثلا کی اسمشه. بله جالبه. همون قدیمه اینطوری بودن، الان این هم تکراری قدیمه هست. عجب. اینجا الان من هیچ بخاری نمیبینم، گازم که اینجا نیومده. نه آقا سید خب با چی گرم میکنید تو زمستون خودتون؟ زمستون با خدا هم با هیزم چیزی استفاده میکنید. یعنی گاز ندارید؟ خب برق دارید از بخاری برقی هم گرون میشه. نه بخاری برقش زیاد گرون میشه. پول مالیات زیاد میشه. درخت بلوط رو میارن از کو. بله. بعد اونو چیز میکنن داخل همون بخاری ها میندازن و خودشون باهاش. خب حسین آقا یعنی نمیرن گاز بخرن یا نفت بخرن؟ حقیقتشون روستاشون راه شکافی شده، بعد زمستون برف و زمستون راهش بسته است. راهش بسته است دیگه، بیشتر از همین هیزمای کوه استفاده میکنن، درخت بلوط. آها پس یکی از دلایلی که اینقدر تعداد درختای بلوط این دور و بر کمه همینه. بله. یعنی اینا استفاده میکنن درخت‌ها رو به خاطر اینکه بتونن خودشونو گرم کنن، خونه رو گرم بکنن، غذا درست بکنن. بله. یا برای بخاری یا برای گرم کردن حمام از اون استفاده میشه. درسته؟ بله. خب خیلی تنیاشی که ما استفاده میکنیم فقط با این درخت هاست. چیز دیگه ای نداریم. چیز دیگه نداریم استفاده کنیم. همون خورشیدی داریم یا آب کمپو چیزی داریم. هیچی ندارید. یا اون گاز سمی گاز ما میدن. یا میخواد کپسول خودمون ببریم با 20 تومن بخریم بیاریم اینجا با شرمنده یا با اولاغ زمستان یا الان با چیز متر یا تراکتوری. ببینید الان بین صحبتشون گفتن شرمنده با اولاغ. آدم‌هایی که توی روستا زندگی میکنن و هنوز اون فرهنگ اصیلشون حفظ شده، وقتی که میخوان اسم یک چهارپایی رو بیارن قبلش میگن عذرخواهی میکنن برای اینکه اسم اون چهارپا رو میخوان بیارن و این خیلی
این فرهنگ خیلی برای من جذابه، اینقدر مؤدبن. اینجا وقتی که دعوا میشه تو این روستاهایی که بکر هستش آدما، مثلا وقتی که دعواشون میشه اصلا حرف زشت یا فحشی بینشون رد و بدل نمیشه، داد میزنن، فریاد میکشن سر هم دیگه، ولی هیچ وقت فحش نمیدن و این از فرهنگ بالاشونه، از ادب خیلی زیادشونه و این خیلی برای من با ارزشه. آقا سید، جمعیت این روستا هولوش 12-13 خانواده، اینا شغلشون چیه؟ والا شغلی نداریم، کم کوچه گوسفند داریم و کشاورزی دامداریه نداریم، بیشتر. دامداری. کشاورزیتون دیمه درسته؟ آره دیمه، نه اندازه اینکه به سهمیه خودمون به دستمون میاد که نه. فقط به اندازه‌ای که ولی خودتون مشغول بتونید. بشیم، آره بگو مشغول شدیم با کار دیگه، چیزی نداریم. خیلی برای من جالبه، واقعا با همه وجودم دارم اینو میگم، وقتی که وارد این روستا شدم من شوکه شدم، شگفت زده شدم، به خاطر اینکه این روستا از اسمش هم مشخصه، اسمش زیوره. زیور یعنی آرایش و آراستن یک جای، مثلا یه همچین معنی رو میده. درست حسین آقا؟ بله بله. و این یعنی اینکه این منطقه، این روستا زیوره، یعنی آرایش این منطقه، زیبایی این منطقه است و واقعا هم همینطوره. وقتی که من وارد این روستا شدم، این جنگل‌های بلوط، خاک سرخ و کرم رنگش و بعد این کوه مهراب بزرگ با اون صخره‌ها و اون درختایی که مابینشونه، واقعا من با همه وجودم شوکه شده بودم، اصلا شگفت زده شده بودم که این چقدر زیباست و این منطقه. و با خودم گفتم خدایا، من حالا خودم آلپ سوئیس نرفتم ولی همه میگن آلپ سوئیس خیلی زیباست، ولی فیلم‌ها و عکس‌های زیادی ازش دیدم. اینجا رو که دیدم من شوکه شدم، انقدر زیباست، انقدر زیباست و یک چنین گنجی رو دارن این کوهستان زیبا با این جنگل‌ها، با این خاک قرمز رنگش. اصلا من واقعا دارم بهتون میگم که فکرش هم نمی‌کردم که مردم اینجا بیکاری یا کمکاری بخواد اذیتشون بکنه. خب آدمای ثروتمندی نیستن، علاوه بر اینکه آدمای ثروتمندی نیستن، خیلی هم آدمای دارایی از لحاظ مادی نیستن. فرهنگشون و قلبشون و روحشون بسیار بزرگه، بسیار با ارزشه و بسیار غنیه، اما از لحاظ مالی من فکر می‌کردم که اینجا حتما خیلی خوبه به خاطر اینکه خیلی زیباست. این منطقه اگر تو هر جای دنیا بود، من مطمئنم یکی از نقاط بی‌نظیر گردشگری اون منطقه بود، اما اینجا رو کسی نمی‌شناسه. درست اینجا کسی گردشگری میاد؟ نه، چون زیرساختاش آماده نیست، بعد کسی نمیاد، حقیقت معرفی هم نشده. بله. اگه معرفی میشد مطمئنا گردشگرایی می اومدن و واسه اهالی روستای منبع درآمدی میشد. آخه فقط حسین آقا موضوع معرفی نیست. ببینید اگر فقط یک جای معرفی بشه، به نظر من قطعا تخریب میشه. باید زیرساختش به وجود بیاد. به نظر من باید یه تیم آموزشی قوی بیاد اینجا، مستقر بشه، به همه اهالی اینجا آموزش بده که شما میتونید از گردشگری نفع ببرید. حسین آقا میدونید شما اگر اینجا گردشگری را بیفته، به خاطر این همه دارایی که دارید، خونه‌های اصیلی که دارید، فرهنگتون، لباسای بومیتون، زبانتون، غذاهای محلیتون، حیات وحشش، پوشش گیاهیش، اینا خودش خیلی با ارزشه. خودتون اینا رو میدونید. میدونید اگر اینجا گردشگر بیاد چقدر به نفعتون میشه؟ آره ما خب شما میبریم. اگر گردشگر بیاد ما لذت میبریم. حالا علاوه بر اینکه لذتی برید، منهای این برای شما درآمدزایی به وجود میاد. شما به هر حال خونتون رو اجاره میدید، اقامتگاه، غذا میپزید، به هر حال برای شما کسب درآمد میشه. من با این نوشابه یه بار مثلا دوی بفروشیم، این صنایع دستیتون، نمیدونم همه اینایی که میبافن خانم‌ها اینجا، چیتتون، همه اینا هست. روغن حیوانی و اینا رو میتونید بپوشید و در کنارش از همه مهمتر، نمیدونم حسین آقا اینو میدونید یا نه، از همه مهمتر باعث میشه که شما منابع طبیعی اینجا رو حفظ بکنید. شما با خودتون میگید که اگر من این جنگل‌ها رو حفظ بکنم، اگر طبیعت اینجا بکر باقی بمونه، گردشگر میاد. اگر گردشگر بیاد با خودش پول میاره، با خودش برکت میاره. البته برکت اصلی دست خداست و در اصل طبیعتش، اما به هر حال ما هم وسیله‌ای هستیم. اگر گردشگر بیاد اینجا، طبیعت اینجا حفظ میشه، خونه‌های شما، سنت‌های شما، معماری شما حفظ میشه. درسته؟ ما هم در نظر اونا هستیم، اونا هم در نظر ما هست. چیزی اینا داشتیم با اونا میفروشیم. اونا اگر بیان اینجا هم با ما لازم میبره. ما این مسیریمه آخرین مسیر لرستانه. دولت زیاد با فکر ما نیست. فقط چیزی برای ما آورده، فقط این همون برق اومده. خدا رو شکر اینجا برق اومده. یه جاده خاکی هم داره. این جاده خاکی اگر آسفالت بشه شاید خیلی اتفاقای بدی بیفته.
اگر هم اینجا گاز بیاد قطعا غیر ممکنه، به خاطر اینکه اینجا فقط 12 خانوار زندگی میکنن و به خاطر 12 خانوار این یک مسیر کوهستانی خیلی سرسخت و خیلی طولانی اصلا توجیه اقتصادی نداره. اما البته از انرژی خورشیدی حتما میشه استفاده کرد، از انرژی خورشیدی میشه استفاده کرد اینجا به شکلی که به هیچ عنوان آسیبی به طبیعت اینجا وارد نشه. امیدوارم یه روز اون اتفاق بیفته. وقتی که نماینده میخواد شهرستان برای رگی اسنوسی کنه میو اینجا میگه ما رع با من بدن، ما آوازیتون یک طوری درست میکنیم فرهنگ باشه، همه چیز واسه تو میاریم. خوب بعد یا میرن سر کار دیگه به فکر ما نیست دیگه. همین این سر اینکه رأی آوردن اونجا میگه دیگه به فکر ما نیستن. ما به فکر ما نیستن. بگو اینا آخر مسیرن که چیزی لازم دارن، چیزی کمک میخواد درس اینا برسه. کسا که شستاوی باشن، کسا که مصدف باشن، اون چیزا که سمیه دارن با دست ما نمیرسه. همه با آوالیا مشکل دیگه هم بچه تو کلام سید یه مشکل دیگه این روستا داره اینه که بچه‌هاش تا فقط مقطع ابتدایی درس میخونن. مگه میشه؟ شما فقط یعنی تا مقطع ابتدایی درس میدید؟ ما تا ششم اینجا فقط درس میدیم. ما از شنبه بیتوته میکنیم تا چهارشنبه اینجاییم. چهارشنبه هم که شد دیگه میریم شهر، دوباره همین روند ادامه داره تا پایان سال. ولی متاسفانه بچهای اینجا به خاطر اینکه حالا تو شهر کسی رو ندارن، کسی هدایتشون نمیکنه، تو همون مقطع ابتدایی میمونن. خب بعدش چی میشه؟ و بعدش دیگه اکثرا همون دامدار میشن. ترک درسی میکنن، منبع درآمدی هم دیگه ندارن. عجب. اینجا معمولا هر خانواده چند تا دام داره؟ بستگی داره، بعضیا 20 تا دارن، بعضیا 150 تا دارن اینجوری. از 20 تا 150 آره تا. 150 ولی متأخر همون تقریبا 30 رأس بیشتر نیستن. عجب. آره با همون 30 تا رأس 6 7 تا بچه که دارن یا با جمع میشن زندگی رو با اون سر میکنن. ولی اگه کسی باشه که مثلا یه دبیرستان شبانه روزی بتونه همین روزهای دور بر بزنه، اینو میتونن که حداقل تا مقطع بالاتر برن. به امید اون روز. آره انشالله. شیر داغ با یه وجب روغن روش. این شیر گوسفندیه؟ آره شیر گوسفندیه که علوفه اینجا رو میخورن و خیلی هم پرشبه، روش قشنگ سرشیر اساسی بسته. من عاشق سرشیر شیر گوسفندی ام. چه عطری. نوش جون. ممنونم ازتون. نوش جون. این واقعا بهترین غذایی بود که میتونستی شما برای من مهیا بکنین. همه چیز کاملا سنتی و ساده. هیچ حیوانی هم براش نکشتیم. یه حیوان زنده موند و ما غذای سالم‌تر می‌خوریم. غذا میخوری ولی من زیاد شرمنده شدم. عزیز دل منی. بزرگی. فدات باشم سید. بزرگی. قربونت برم. خیلی مردی. خیلی عزیزی. پا به روی چشم ما. فدای وجودتون بشم من. چشمتون روشن باشه. همین شیرها رو می‌خورید که مثل شیر تو این کوه میرید دیگه. ما دیگه چیزی نمی‌خوریم از شهر، همون چیزی لبنات خودمون می‌خوریم. همه چیز زبادی تو خودتون. معمولا از شهر چیزی نمیاری شما نه؟ نه فقط مگر چیزای جزئی باشه. یکی از خصوصیات برجسته و خوب روستانشینان اینه که تولید کنندن نه مصرف کننده و این تولید کننده بودنشون خیلی با ارزشه. ما توی شهر البته خب ما هم داریم کار میکنیم، همه آدمایی که تو شهر هستن دارن زحمت میکشن، هر کی توی کار خودش، اما کاری که عشایر و روستاییان میکنن واقعا کار دشواریه و شرایط سختی رو هم دارن توی زندگی، اما به هر حال آنچه که مایحتاج ما هست رو دارن در کنار کارخونه‌های دیگه که صنعتی کار میکنن دارن تهیه میکنن و به دست ما میرسن و این خیلی با ارزشه.
شب رو در اتاقی زیبا که در اختیارم قرار داده بودن سپری کردم و در نهایت صبح روز بعد با صدای گنجشک‌ها که دیگه اثر چندانی ازشون در شهرها نیست از خواب بیدار شدم. کم کم برای رفتن به سمت هدف بعدیم آماده می شدم که چیز عجیبی توجه منو به خودش جلب کرد. بالای همه خونه ها یک بشکه فلزی 200 لیتری وجود داشت که زیر اون اجاقی ساخته و قرار داده شده بود. در حقیقت این بشکه و اون اجاق همون آب گرم کن یا پکیج هر خونه به حساب می اومد و تا اینجاش برای من بسیار جذاب بود. اما در دل این سیستم گرمایشی اتفاق بسیار تلخ و غم انگیزی وجود داشت که قلبم رو شکست. به دلیل نبود گاز و نفت و قیمت بالای برق، خانواده‌های این روستا مجبور بودند تا از چوب برای افروختن آتش زیر بشکه‌های آب گرم برای استحمام استفاده کنند. اما این چوب‌ها از باغ‌های پرورش درخت خریداری نمی‌شد، بلکه از پیکر زخم‌خورده جنگل‌های بلوط زاگرس که دیگه رمقی براش باقی نمونده بود تهیه می‌شد. مردم روستا از لحاظ مالی وضعیت خوبی نداشتن، بنابراین نمیتونستن از پس مخارج انرژی برق برای گرم کردن آب حموم یا پخت و پز بر بیان. پس چاره‌ای جز قطع درختان بسیار با ارزش بلوط نداشتن و این موضوع باعث نابودی جنگل‌های اطراف روستا شده بود. اینکه هنوز بیش از 60% عشایر و 10% روستانشینان زاگرس به اندوخته‌های چوبی زاگرس به چشم هیزم زیر دیگ یا زغال منقل و یا علوفه دام نگاه می‌کنن، نشونه نگران کننده‌ایه که آشکارا فاش می‌کنه مدیریت حاکم بر زاگرس هنوز در نیافته که در حال نشون دادن چراغ سبز برای معامله زیانباریه و در حقیقت مشغول معاوضه طلا با مسه. بر اساس یافته‌های سازمان متولی جنگل‌های کشور، فشار بی‌امان بر زاگرس از سوی مردم و سازمان‌های مختلف سبب شده تا ارتفاع متوسط توده‌های جنگلی زاگرس از 12 متر به 8 متر کاهش پیدا کنه و همزمان چتر تاج پوشش 75% از درختان زاگرس به کمتر از 25% کاهش پیدا کنه. تا به امروز میلیون‌ها درخت در جنگل‌های ایران جان به دلیل جاده‌کشی، لوله‌کشی، ساخت و ساز بنا، سدسازی، تبدیل جنگل به زمین کشاورزی و یا تبدیل درختان به زغال یا الوار نابود شده و چهره زیبای طبیعت که نقاشی شکوه و حکمت خداوند به حساب میاد به دستان انسان تبدیل به چشم‌اندازها و مناظر غم‌انگیزی شده. در چنین شرایطی سیل‌های عظیم رقم می‌خورن و این کاملا طبیعیه، چرا که درختی برای جلوگیری از بخش زیادی از سیلاب‌ها وجود نداره. طبیعت در طول تاریخ سیل‌ها و آتش‌سوزی‌های بزرگی رو تجربه کرده، اما همواره راه برخورد و بازیابی خودش رو پیدا کرده. اما شوربختانه امروزه دخالت بیش از حد انسان در طبیعت و از بین بردن پوشش گیاهی باعث از بین رفتن گونه‌های جانوری و همینطور آسیب‌های جدی به زندگی انسان شده و این گونه بشر دست به ویرانی و نابودی خود و آیندگان میزنه. اما هنوز برای نجات درختان اطراف روستای زیور یک راه و فرصت باقی بود و اون استفاده از انرژی پاک خورشیدی برای گرم کردن آب بود. خوشبختانه آب گرمکن‌های خورشیدی در این مواقع به کمک طبیعت میان.
اما حتی اگر برای برق مصرفی مردم چون این روستاهای کم برخورداری یارانه و کمک در نظر گرفته بشه، باز هم به نفع کشور خواهد بود و با هزینه کم از تخریب گسترده محیط زیست جلوگیری میشه. با هزار امید و آرزوی خوب برای حفظ جنگل‌ها، پوشش جانوری و کارآفرینی بر پایه توسعه پایدار در روستای زیور، اونجا رو برای دیدن هدف بعدیم ترک کردم.